به خدا نصف بیشتر این کسایی که همیان توصیه پزشکی یا توصیه تغذیه‌ای میکنن میگن روزی 1 گالون آب بخورید، 4 لیتر آب بخورید. به خدا اگر بفهمن دارن چی میگن. آب اگر املاح باهاش نخورده بشه از این ور میخوری اون ور میاد بیرون. یکی از روش‌هایی که شما میتونید مطمئن بشید که آب رسونی به سلول‌های بدنتون انجام میشه، یکیش این طریقه: همراه نمک که حاوی املاح باشه، نه نمک صنعتی که 1000 تا ادیتیو بهش و افزودنی بهش اضافه شده. یکی از راهاش اینه که آب رو یه مقدار با نمک بخورید. البته از اون ورم باید کربوهیدراتتون در سطح کیتوژنی بیاد پایین، مگر نه فشار خون رو بالا میگیرید. یا یه روش دیگه‌ش هم از طریق سبزیجات. با این 2 روش میتونید مطمئن بشید که آب به سلولاتون میرسه.